سلام، من پگاهم. به کانال یوتیوب من خوش اومدین. امروز میخوام یه شمع طبقه‌ای درست کنیم که هیچ قالب خاصی هم احتیاج نداره. چیزایی که نیاز داریم، من از کاغذ روغنی استفاده میکنم و چسب حرارتی تا بتونم یه دایره درست کنم روی این کاغذ و شمع پارافینم رو روش. این دایره ها رو میتونید تو هر سایزی که دوست دارین درست کنین. فقط لبه هاشو یکم بیارید بالا با چسب، یه دو لایه روش بریزین تقریبا که وقتی پارافینمون رو روش میریزیم از خود چسب بیرون نزنه. خب من این چسب رو کامل روی کاغذ روغنی زدم. قالبم تقریبا آماده است. پارافینم رو ذوب کردم. یکم اجازه دادم از دما بیفته، بعد میریزمش توی این قالبا. اجازه میدم کامل خودش رو ببنده. وقتی بس نشونتون میدم چطور از قالب درش بیارم. خب اینا کامل خودشون رو گرفتن. آروم جداشون میکنم. خب اینا رو از وسط با سیخ چوبی یا خلال دندون سوراخ میکنم که محل عبور فتیله مشخص بشه. برای تزیین بیشتر میتونین از رنگ اکریلیک استفاده کنین یا همینجور ساده اگه دوست دارین فتیله رو رد کنین و همینجور بمونه. من از رنگ اکریلیک استفاده میکنم برای لبه ها این دور رو رنگ کنم. وسیله خاصی هم احتیاج نداره، فقط رنگ اکریلیک رو من با انگشت این لبه ها رو کامل رنگ میکنم. خب من فتیله‌ای که میخوام از توی رد میکنم از توی سوراخش و با فندک یکم ذوبش میکنم که فتیله بچسبه به کار. خب
باقی رو از توی فتیل رد میکنم، طبقه ها رو دونه دونه میبرم بالا. حالا مقدار اندازه‌ای که میخوام، این شرم طبقه من آماده شده. اندازه‌ای که فتیل رو میخوام کوتاش میکنم. اینم از شرم ما کاملا آماده شد.